عرض ادب به یک از ویدیوهای دیگه یوتیوب ما خوش آمدین. یک دانه MP3 از برانده LP است. ویدیو پیش از پیش باز کردم ماندم چون ویدیو طولانی نشه. این مشکل از این چالان میشه صدا نمیده بابت از که شاید بیتری چارج هم نداشته باشه. خیلی فرام به چارجر رو دیگه میزنیم برای شما یک چک میکنه. وقتی چالانی باید یک صدا بکشه چارج رو میگیره. مثلا یک صدا یک چقدر میکنه خلاص صدا نمیده. خب مینو پیش ترمیم ازی که مشکل ازی در کجاست و راه حلش چی از جور میشه یا نمیشه. خب اول خب میره یک دقیقه دو دقیقه میمونم که که چارج بگیره چون امکان داره که تاثیرات بیتریش هم بوده میتونه چونی بالکه بسیار سابقه میان یا بعضی اوقات چند ماه که سر تیل میشه یا خاموش میشن یا به مالات غیر فعال یا خواب میرن. خب خیلی چند دقیقه چارج میمونم و بعد از اون نتیجه زیر میبینیم که چطور قصه از مشکل در بیتری یا مشکل در ایسی یا مشکل در لاسپیکر فکر نکنم باشه از خاطر که چقدر داره ویده که میگه چک کردن کنتینیوتی لاسپیکر نسبتا خوب است. خب باز سر ما ویدیو استارت میکنم چند مدتی چارج بگیرم. خب دوستا تقریبا زیر یک دقیقه یا یک و نیم دقیقه شد. یک چک میکنیم به سر کنکشن باتریش برق میه اینا پس از برق جدا میکنیم. بیتری هنوز هم در حالت فعل یا در حالت خاموش است. خب تا جای فکر میکنم اصلا مشکل در بیتری است. خب به هر صورت یه خود چارجر نشد گیره میریم که پاور سپلای برای یک شوک میتیم اگه ای از طریق شوک فعال شد خوب است نشد دیگه اولین کار که باید دیگه بکنیم خود دیگری زیر تطبیق کنیم 3.8 میمونیم مثبت در مثبت وصل میکنیم منفیش هم در منفی این میمونیم که چی رقم میشه حالت غیر فعالی مبره یا نه میگرم بگیرم برش تا 4 ولت سر از این لود است باید شده در این حالتش میمونیم. همه 3.8 هم سیز ما 4 سرش ماندیم چون این مسافه لاین هم نسبتا پاور سپلای پای جای کنه که بیشتر یا اضافه تر است. تا وقتی این سیز رو جدا میکنم بعضی اوقات میگم فیوز پاور میشه پاور سپلای ما حالت شارتی ریزه نشان میتونه میفهمم چرا بعضی اوقات خاموش روشن میشه. خب دوباره چی میکنیم هنوز هم در حالت خاموش است این هیچ ولتیج نداره و کلش نه البته بعضیایش اینجا که متوجه شوین یک دانه آیسی یک داره احتمال داره می خراب باشه. خب چون این سیستم آیسی طور است که ایجا کدام جریانات زیادتر هم بیه این خود 3.8 ولت میگیره با بمبالتی میکنه وقتی که پر میشه دوباره پلس سریز قطع میکنه. همین کار خود می تحت MP3 هم انجام میده. سلام علیکم. یک مشتری آمد به نظرم گپ دیجه بود خود سیستم تحت از این طور است که از چارجر 5 ولت این میشه می داخل از ایسی از ایسی به 3.8 یا 3.9 تا 4.5 نشان میده ولی وقتی که بیتری وصل میشه پس 3.8 جور میکنه. بیتری که پر شده دوباره چی میکنه جریانات رو سرش قطع میکنه. یعنی ایسی که جای کارش صحیح‌تر یا درست‌تر باشه ضرورت به این ایسی که در خود بالتی وصله است نداریم. خب پیش از پیش میریم اول میره غیر فعال میکنیم بعد از دوباره را در برق یا در چارج میزنیم میبینیم چارج میگیره یا نمیگیره. اینا امکان داره همین شارژ شده باشه همین باعث شده که بسته بیتری را در حالت خاموشی ببره. خب اینجا قطعش کردیم خب ما میره میگم میکنه که منفی مثبت از این قلم نصفه باشه. خب منفی مثبت هم درسته قسم مشاهده میکنین 2.4 ولت هم. خب دوستای را
ما بیتری ازی را جداگانه دوباره در بین پاور سپلای یا همو دستگاه شوکم کسی داشته باشه، فقط کافی است که برازی 3.8 ولت تا 4 ولت برازی بر بتن که یک حالت مرده باشه یا فیل باشه، فیل برای ایره ما در برق زدم. این بایی به چی هست که خود به خود ولتیج رو درا میکنه، خود به خود ولتیج پایین میره، یعنی از خاطر که اینی تخت از این شارژ شده بود اینی ایسی، این باعث شده که ایرم بگیره که خود این سیل خراب کنه. این سیل از بین رفتگیست باید برازی بجای ازی بالتی یک بالتی دیگر را برای جایگزین کنیم. خب میریم یک بالتی دیگه مندازیم، بعد از او باز ویدیو شروع میکنیم که چه رقم شد، مشکلش حل میشه یا نمیشه. میریم چی میشه. خب خاموش از روشن میکنیم. مشکل ازی که بود در بیتری بود. این بیتری چارج هم میگره، بسیار امپیر پایین بود، یعنی پس که از برقی را خطا میدادی دوباره این شروع میکرد با چارجخوری خود به خود. و با زینال سوال دیگه خلق از بیتری خیلی خراب وقت چارجر نمیزدیم چرا چالان نمیشه؟ چون بعضی این بیتری ها نسبتا کمی نو چالان میکنه، چون لاسپیکرهای بوفاردار از یک اندازه ازی این آمپیر بود. بنابراین ثابتا به چارج هم میزنیم، سعی کنیم چارج میگیره. چارج میگیره گروپ ثابت استارت. دو دیگهش نسبتا کمک ضعیفتر و کمک تیزتر میشد، یا بعضی خودم تو ثابت استارت میشد، دیگه هم ثابت استارت است و بدون کدام مشکلی چالان هم میشه. بسته‌بندیش میکنیم و بیادر این جایش هم لابرته بزنیم از خاطر از مو به تخت نخوره کدام خرابی دیگه نکنه. خب یک بسته‌بندیش کرده دوباره با زیر به یک 10-15 دقیقه چالان میکنیم، میبینیم که نتیجه کار ما چی شد. LP. Enjoy music. Enjoy life.